Our translator had to go, so we've got a new translator team who've stepped in at the last moment. So thank you very much. Thank you, my pleasure. So this talk follows on from the previous one and relates to, again, London and how we practice processes of urban governance in London in a city where we don't have a system of zoning. به دنبال پرزنتیشن قبلی در این پرزنتیشن در مورد لندن دوباره صحبت می‌کنیم و اینکه چطور میتونیم ناحیه بندی و زون بندی رو در یک شهری که ناحیه بندی نداشته و نداره اعمال کنیم. And this was a talk that I originally prepared for a visit that I did to New York a few years ago, where they were celebrating 50 years of the New York zoning ordinance. این پرزنتیشن رو من برای یک سخنرانی آماده کردم که چند سال پیش در نیویورک انجام دادم که داشتن در واقع 50 سال شدن زون بندی در شهرشون رو جشن می‌گرفتن. And they wanted to know how you plan a city in a system where you don't have zoning. و براشون جالب بود که بدونن چطور میتونیم در یک شهری که اصلاً زون بندی نداره شهر رو طراحی کنیم و بسازیم. And then the year after I was invited to Tokyo and they also have a system of zoning and wanted to know how you plan a city without such a system. و دوباره سال بعد به توکیو دعوت شدم که اونها هم براشون جالب بود بدونن چطور میتونیم در یک شهری که زون بندی نداره شهر رو بسازیم. So these three cities, London, Tokyo and New York, are very much global cities. این سه شهر لندن، توکیو و نیویورک هر سه شهرهای بسیار جهانی هستند. They're all incredibly exciting cities oozing with character and quality and great dynamism. هر سهشون شهرهای بسیار هیجان انگیزی هستند، پر از انرژی و هیجان و در واقع تنوع و اتفاقای جالب. As global cities, they're often seen to be in competition with each other, but my view is in fact they are quite distinct, unique cities in their own right. به عنوان شهرهایی با این مقیاس جهانی و بین‌المللی به نوعی همیشه در حال رقابت با همدیگه هستن، ولی از نظر من شهرهایی هستن که کاملا با هم متفاوتن و هر کدوم کاراکتر یونیک و خاص خودشون رو دارن. And it's these qualities of place above all that make them so unique. و در واقع این کیفیت فضاها و مکانهای این شهرها هست که اونها رو هر کدوم رو به طور خاص متفاوت میکنه با دیگری. There's my two boys again. دوباره دو تا پسرشون هست. So historically each city has a very distinct morphology. به لحاظ تاریخی هر کدوم این شهرها مورفولوژی کاملا متفاوتی با دیگری داره. And you can see that when you look at the figure ground diagrams of those cities at different scales. و این رو میشه به راحتی وقتی که به نقشه های فیگر گراوند این سه تا شهر نگاه میکنیم ببینیم. فیگر گراوند فارسیش چی میشه؟ عرصه و عیان. فیگر گراوند رو همه گفتن خوبه. خب هم. So if you look at Tokyo, which is the diagram to the top and your left, then it looks like a completely chaotic city. اون نقشه بالا سمت چپ که نقشه توکیو هستش می‌بینین که به نظر خیلی شهر پر هرج و مرج و بدون نظمی میاد. But when you're there, there's a hidden order to the city and the way that the streets relate to each other. ولی وقتی میرید اونجا می‌بینید یک در واقع ساختار مخفی یک ساختار منظم مخفی در ساختار اون شهر هست که وقتی که در شهر حرکت میکنید و ارتباط خیابون‌ها رو با هم میبینید این نظم رو میتونید حس کنید. But for somebody who has come from a city like London or for many Western cities, it's very difficult to find your way around Tokyo.
ولی برای کسی که از لندن به اونجا میره یا از شهرهای غربی به اونجا میره که خیلی نظم دارن، یه مقداری اونجا پیدا کردن راه و پیدا کردن خودمون در اون شهر یه کمی سخته. New York is the plan to the top right, and that is completely different. It has a very strong grid structure. سمت راست بالا نقشه نیویورک هست که همونطور که میبینید یک ساختار بسیار منظم گرید شکل داره که کل شهر بر این اساس طراحی شده. It's very easy to find your way around in New York. و خیلی راحت میتونید راه خودتون رو در شهر پیدا کنید در نیویورک. London is something of an in-between city because if you look at its figure ground, then it is very organic. It's very natural in its form. لندن یک فرم بین این دو شهر میشه گفت هست که وقتی که نگاه میکنید در یک مقیاس نقشه فیگر گراوندش خیلی ارگانیک و طبیعی به نظر میرسه. But some parts of the city are very planned, very strong grid structure, for example. So it mixes these two different types of form up. ولی در یه نقاطی اگر دقت کنید میبینید که اون استراکچر خیلی منظم و مرتب گرید شکل دیده میشه. در واقع یک ترکیب شبکه شطرنجی. در واقع شهر یک ترکیبی از بین این دو نوع نگاه به پلن شهر هستش. And it's these morphologies that underpin their very different characters as cities. و این تفاوت در مورفولوژی ها هست که باعث اون کاراکترهای مختلف شهری این سه شهر میشه. So whilst these patterns have historical origin, how they are shaped today and how they're overlaid and extended is a matter which is influenced by the system of design governance. اینکه این مورفولوژی های مختلف که حالا یک بیس تاریخی داشتن در طول تاریخ چطور ادامه پیدا کردن، توسعه پیدا کردن و در نهایت به اون شکلی که امروز شهرها رسیده، این سوالی است که در واقع اینکه چگونه یک شهر حکمرانی میشه بر اون شهر این رو شکل داده. So for good or for bad, these practices vary tremendously between cities. Sorry, can you repeat that again? For good or for bad, these practices of design governance vary a lot between the three cities. چه خوب چه بد این سیستمی که این شهرها بهشون حکومت میشه بسیار متفاوت هست از هم دیگه. And in the first talk today, I raised some issues around design and design governance and why we seek to intervene in the design of development. در سخنرانی امروز من در مورد این صحبت کردم که در واقع طراحی و حکمرانی بر شهر چه ارتباطی با هم دارن و چرا ما به دنبال این هستیم که این دو رو به هم دیگه پیوند بدیم. And there are lots of people who question whether design should be a legitimate role for government to get involved with. و برای خیلی سواله که آیا این درسته که طراحی یک حق قانونی برای حکمرانان باشه برای اینکه شهر رو بسازن. There's lots of debates around whether we should intervene or whether in fact that is interference and whether, for example, we can intervene in an objective way or whether it will always be subjective when we're dealing with design. این سوال هستش که ما در چه حد اصلا حق داریم که در طراحی دخالت کنیم یا صرفاً یک تغییرات جزئی بدیم یا اینکه برخوردمون ابجکتیو یا سابجکتیو باشه. Now in this talk what I'm going to focus on is the way design is dealt with in two fundamentally different types of design governance. در این پرزنتیشن من این رو بحث میکنم که طراحی چطور میتونه مربوط بشه به دو نوع نگاه کاملا مختلف در حکمرانی بر شهر. One is what's known as a regulatory system and is what we have in New York and Tokyo. یک نوع نگاه قانونی هست که در نیویورک و توکیو داریم. Where zoning is the main means of practicing design governance. که زونبندی اون پایه و اساس مدیریت شهری هستش.
In the UK, we have a fundamentally different type of planning or design governance, which has discretion at its heart. It's a discretionary system. در لندن یک روش متفاوتی رو کاملا متفاوتی از این دو شهر مدیریت میشه که نگاه تفسیری هستش. Discretion means that everything is subject to negotiation. به این معنا که هر چیزی رو میشه بحث کرد. We don't have fixed rules like you'd have in a zoning system. قوانین فیکسی نداریم به اون گونه‌ای که در یک سیستمی که زون بندی میشه داریم. So what is a zoning system? سیستم زون بندی به چه صورت هست؟ چه چیزی هست؟ So both New York and Tokyo have zoning at the heart of their system of planning. It's the primary tool with which they regulate development. هم نیویورک و هم توکیو هر دو شهرهایی هستن که سیستم زون بندی در قلب سیستم مدیریت شهریشون هست و اون مرکز اصلی همه طراحی‌ها حول اون باید صورت بگیره. And London by contrast has a discretionary system. و برعکس همونطور که گفته شد لندن یک سیستم کاملا متفاوت تفسیری داره. So zoning was really invented in New York and the original zoning ordinance was created in 1916. در واقع اولین بار در نیویورک بود که سیستم زون بندی به وجود اومد در سال 1916. So zoning is used to control land use, to control height and density and things like the coverage of the development on its plot. زون بندی در واقع چیزی است که ارتفاع، نحوه اون کاربری زمین‌ها، پوسته بیرونش و هر آنچه که مربوط به اون ساختمان‌هایی که قرار ساخته بشن در هر بخش رو تعریف میکنه و براش قانون‌گذاری میکنه. Pure systems of zoning give as of right entitlements. So if you meet the objective in the zoning ordinance, you have an absolute right to develop as established in that ordinance. در واقع سیستم‌های زونینگ به این صورت هستش که شما اگر همه اون مواردی که در سیستم زونینگ داره به شما اعمال میشه و از شما خواسته میشه اگر بتونید همه اونها رو رعایت کنید این حق رو دارید که کاری که میخواید رو بسازید. These are very famous drawings done by a man called Hugh Ferris in 1922. اینها تصاویری هستش که توسط کسی به نام هیو فریس در سال 1922 کشیده شده. And these show what would happen if you built to the ultimate that is allowed by the zoning ordinance of 1916. These are the forms that are created. و در واقع نشون میده که اگر از ماکسیموم اون چیزی که اجازه داشتن در اون سال 1916 طبق قوانین زون بندی بسازن اگر از ماکسیموم اون ارتفاع و حجم استفاده بکنن به چه فرم‌هایی میرسیدن. And these are the sort of forms that you see in some of the skyscrapers of that time. Buildings like the Empire State Building had this very characteristic form that was generated by the zoning ordinance. و اینا فرم‌هایی هستش که اگر به ساختمان‌های بلند مرتبه‌ای که در اون سال‌ها ساخته شده مثل امپایر استیت نگاه کنیم می‌بینیم که دقیقاً این فرم‌ها بر اثر همین زون بندی به وجود اومدن و اون ساختمان‌هایی که در اون سال‌ها ساخته شدن دقیقاً به همین شکل ساخته شدن. Tokyo also has a system of zoning and its system of zoning if anything is much stricter than that in New York. توکیو هم همونطور که گفته شد سیستم زون بندی داره و قوانینش بسیار سختگیرانه تر از سیستم نیویورک هست. And if you look at the city today, the forms you see are exactly created by the zoning system. و اگر امروز هم به شهر توکیو نگاه کنیم می‌بینیم فرم‌هایی که ایجاد شدن همشون در واقع حاصل همون سیستم زون بندی هستن که همون ماکسیمومی که اجازه داشتن رو تونستن بسازن. So you can see the way, for example, this building steps back from the street to allow light into the street. That is caused directly by
the zoning ordinance. مثلا اینکه این ساختمون الان تا یه حدی عقب رفته واسه اینکه اجازه به نور به خیابون بتابه، دقیقاً حاصل این هستش که بر اساس سیستم زونبندی ساخته و اون قوانین زونبندی ساخته شده. Or if you look across the city, next to main roads, developers are allowed to build much higher. And you can see that in the form of the city. You can see that band of high buildings next to a major road through the city. Again, a direct consequence of the zoning ordinance. و همونطور که در تصویر بالا می‌بینید که در کنار محور اصلی شهر ساختمان‌هایی با ارتفاع بیشتر اجازه داشتن که ساخته بشن، باز این حاصل همون زونبندی هستش که در اون نوار کنار خیابون اصلی اجازه داده که ساختمان‌ها با ارتفاعات بیشتری ساخته شن. Now, because they are fixed entitlements, zoning is often criticized as being very crude and inflexible. با توجه به همونطور که گفته شد این قوانین زونبندی خیلی قوانین سفت و سختی هستن. بعضی وقتا این نقد بهشون هست که شاید تا یه حدی خشن هستن و غیر قابل انعطاف. It leads, for example, to large areas of single uses rather than the mixed, vibrant uses that you have in a traditional city. و بعضی وقتا باعث میشن که در یک مساحت و حجم خیلی بزرگ فقط یک عملکرد داشته باشیم، در صورتی که در بافتای شهرهای قدیمی و چیزی که حالا توصیه میشه باعث میشه که نتونیم میکسد یوز و ترکیب کاربرهای مختلف و کنار هم داشته باشیم. Recently, because of that, other forms of zoning have been implemented, and one of those is what's called form-based zoning. جدیداً به همین علت شکل‌های دیگری از زونینگ پیشنهاد شده که حالا یکیش زونبندی بر اساس فرم هست. And form-based zoning tries to combine some of those elements that I talked about in terms of design codes with a formal zoning ordinance. که حالا بعضی از اینها در واقع ترکیبی هست از اون کدها و قوانینی که از خود همون زونبندی سفت و سخت اولیه میاد در کنار یک سری مسائل فرمال مرتبط با شکل. So it's a more sophisticated form of zoning that tries to zone many more of the three-dimensional elements that make up a city. در واقع یک ساختار خیلی پیچیده تر از زونینگ میشه که ترکیبی از ابعاد مختلفی هستش که یک شهر رو میسازه. And there are various books that have been produced to explain these new forms of zoning. و کتاب‌های زیادی نوشته شده در زمینه این که چطور این مدل‌های جدید زونبندی تعریف میشه. What we see is that wherever zoning is used, it's an incredibly powerful tool to shape the city. همونطور که می‌بینیم بحث زونینگ یک بحث بسیار قوی هستش که کل شهر رو بهش شکل میده. And its inflexibility derives from the fact that once you've created your zoning ordinance, that has the status, the fixed status of law. و این از اونجا میاد که خب زمانی که یک سیستم زونینگ تعریف میشه و تصویب میشه دیگه اون هستش که بیس اصلی شکلهی به شهر میشه و اون قانونی میشه که بایستی رعایت شه. So in very strict systems, such as in Tokyo, there's no negotiation. You do what it says in the zoning ordinance, and that's your entitlement, but nothing more. و در یک سیستم‌های سختگیرانه مثل نیویورک که هیچ جایی برای چونه زدن وجود نداره، همون چیزی که تو زونبندی هست باید اجرا شه و هیچ راه دیگری هم کسی نداره اگر بخواد کار دیگری خلاف بر چیزی که در زونبندی تعریف شده انجام بده. For developers, there is the huge advantage that they know what they're entitled to a long time in advance of doing the development. برای کسانی که سرمایه گذاری در ساخت و ساز میکنن البته این یک چیز مثبته، چون همیشه میدونن که جایی که میخوان سرمایه گذاری بکنن قوانینش چیه و از خیلی قبل زمانی دارن که بتونن تصمیم گیری کنن. But it has the disadvantage that there's little flexibility. و خب از معایبش هم این هستش که انعطاف پذیری بسیار کمی داره. And
because of that, zoning has gradually changed over the years, particularly in New York, to try and integrate more flexibility into the system. و خب برای این که این مشکل رو حل کنن در طی زمان در نیویورک تلاش شده که یک در نقاطی انعطاف پذیری هایی به این سیستم زونبندی اضافه بشه. So in New York, for example, in exchange for a bonus of more floors on top of your building, you as a developer agree to build a public space at the bottom of your building. مثلا الان در نیویورک شما اگر بخواید سرمایه گذاری کنید و یک ساختمون با تعداد طبقات زیادی بسازید، در ازای اینکه طبقات بیشتری بسازید، اگر اجازهش رو بخواید موظفید که در سطح خیابون فضاهای جمعی عمومی برای مردم بسازید. But because it's a fixed entitlement, there's no negotiation around the quality of that space, which might be very high quality or may be very poor quality. ولی چون که فقط صرفاً یک قانون هست و در مورد کیفیت حرفی نمیزنه، باعث میشه که این فضاهای عمومی که ساخته میشه یا با کیفیت خیلی بالا ساخته شه یا با کیفیت خیلی پایین ساخته شه، مثل حالا دو تا تصویری که اینجا میبینید. I concluded my last talk by saying that London was a city which is being created more by fortune than by design. در سخنرانی قبلیم همین اسلاید رو نشوندم و گفتم که لندن شهریه که بیشتر بر اساس بخت و اقبال طراحی شده. اوکی. بر اساس پول طراحی شده تا مطمئنی؟ بر اساس اقتصاد و پول شکل گرفته تا طراحی. And any attempt to formally plan London in the way that, for example, Paris was formally planned or New York has been always resisted by Londoners. Sorry, can you say that again? Any attempt to formally plan London, such as Paris or New York, has been resisted by Londoners. و به همین علت توسط کسانی که در لندن زندگی میکنن همیشه این یک مقاومتی بوده در مقابل اینکه مثل پاریس یا نیویورک بخواد بر اساس یک قانونی طراحی بشه. So instead, London has a very flexible system with the disadvantage that there's little certainty for developers. پس لندن یک فلکسیبیلیتی خیلی بالایی داره، ولی در عین حال برای کسایی که میخوان سرمایه گذاری کنن این یک عیبی محسوب میشه، چون هیچ وقت مطمئن نیستن که چی کار میتونن بکنن. So London, at least in theory, is a zone-free city, but the reality might be a little bit different to that to that theory. خب همونطور که گفتیم لندن یک شهریه که زون بندی نداره، ولی وقتی بهش دقت کنیم و در واقعیت شاید واقعیت کمی متفاوت باشه. So whilst zoning establishes certainty through giving clear development rights, in the British system, as I said, almost everything is up for negotiation. همونطور که گفته شد که در سیستم زون بندی همه چیز خیلی مشخص و تعریف شده هست، در لندن برعکسش همیشه راهی هست برای چانه زدن و تغییر دادن. That is everything apart from the right to develop, because the right to develop was nationalized in 1947. همه چیز به جز حق سرمایه گذاری، چون در سال 1947 در واقع این حق سرمایه گذاری کردن یک حقی بوده که خب داده شده به همه. And so what that means is you need to apply for planning permission before you can develop. و خب حتما بایستی قبل از این که یک سرمایه گذاری و یک ساخت و ساز رو شروع کنید باید حتما اجازه ساخت رو بگیرید. And development might mean a big master plan, it may mean a single building, and sometimes it can even mean things as small as putting a satellite dish on your roof. و این دیولپمنت یا حالا سرمایه گذاری میتونه در مقیاس یک مستر پلن خیلی بزرگ باشه، میتونه در مقیاس یک ساختمان کوچیک باشه یا حتی به کوچیکی گذاشتن یک آنتن روی پشت بام.
So what is or is not development is widely interpreted depending on the context. پس اینکه اصلا دیولپمنت یا سرمایه گذاری معنیش چیه کاملا بستگی داره به اینکه در چه زمینه‌ای و در چه کانتنتی داریم راجعش صحبت می‌کنیم. I said London's system of governance is very fragmented. We have 33 boroughs across London. همونطور که گفتم ما 33 ناحیه در لندن داریم که خب از هم جدا هستن. And each of those produces a plan. و هر کدوم اونها یک پلانی دارن. But that plan is interpreted in a discretionary way. و هر کدوم اینها به یک صورت تفسیر میشن. So the plan has preeminence. In other words, the plan has an important place, but the legislation says unless material considerations indicate otherwise. طرح‌ها در واقع نقش مهمی در ایجاد آینده دارن. آینده رو تا حدودی نشون میدن. ولی این قانون هست که بجز در شرایطی که یک سری واقعیت‌هایی هست که در نظر گرفته بشه که این خیلی چیز قابل تفسیریه. بجز در این حالت شما اجازه دارید که اون طرح‌ها رو اجرا کنید. یعنی میتونید اون رو چونه بزنید با استناد به این خط. میتونید اون برنامه‌ای که سابمیت کردید به ارگان‌های شهری رو با تبدیل کنید، چونه بزنید، نگوشیت کنید. What that means is if there's a good reason to ignore the plan, then we can ignore the plan. پس یعنی اگر شما یک علت قانع کننده دارید برای اینکه یک پلانی که تعریف شده رو بهش عمل نکنید، میتونید بهش عمل نکنید. We also have the Mayor of London and his plan. ما شهردار لندن رو هم داریم با پلنش، با حالا اون برنامه‌ای که داره. And that adds extra complexity and extra layers of governance. که خود اون باز یک لایه جدیدی و یک پیچیدگی بیشتری اضافه میکنه به کلاً مدیریت شهری. And all of this means that in fact there are quite a lot of different types of designations that impact on development. پس خیلی آیتم های زیادی هستن و ارگان های زیادی هستن که تأثیر میذارن روی هر نوع ساخت و سازی که بخواد در شهر اتفاق بیفته. So if for example we take a fictitious London borough, this is not a real one, a pretend London borough. پس اگر که حالا بیایم یک تصوری بکنیم، یک تصور خیالی بکنیم از اینکه این ناحیه ها در لندن یک ناحیه خیالیه. اگه این ناحیه خیالی رو بخوایم در نظر داشته باشیم we see that in fact there are all sorts of designations which apply to different parts of the borough that in a way are similar to zoning. می‌بینیم که در همون مقیاس کوچیک‌تر هم باز اینقدر موارد زیادی هستن که تاثیرگذارن توی ساخت و سازها که شاید این رو شبیه دارن میکنن به سیستم زونینگ. So these begin with the allocation of sites for particular types of development. مثلا شروع این میشه از اینکه سایت هایی رو اختصاص بدیم به برنامه ها و عملکردهای به خصوصی. And this happens within the development plan, and every borough in London produces their own plan with their designations for particular sites. و این رو هر ناحیه‌ای در لندن میاد خودش برای خودش تعریف میکنه که چه قسمتی از سایت بایستی برای چه عمل کردی اختصاص داده شه. But these are very general and very loose designations that are open to great interpretation. ولی خب اینا خیلی در واقع باز و قابل بحث و خیلی فیکس و دقیق و با دقت خیلی بالایی نیست، خیلی آزادانه هستش. در واقع هر کدوم از اون 33 منطقه شهری تو لندن این اجازه رو داره که طرح توسعه تدوین کنه و برای اون طرح یه سری سایت‌هایی رو پیشنهاد میکنه که این سایت‌های توسعه و اون برنامه‌هایی که برای این سایت‌های توسعه میده به شدت گنگن. Sometimes for particular sites there are then more detailed types of guidance such as the urban design frameworks that I was talking about earlier.
و خب برای یک نقاط به خصوصی از شهر هستش که حالا یه چیزایی تعریف میشه مثل اون بحثایی که صبح انجام دادیم، چارچوب‌های طرح شهری که صبح صحبت کردن. بعضی وقتا این طرح‌ها دقت بیشتری دارن، مثلا ممکنه چارچوب طرح شهری داشته باشه. But this varies hugely and some sites have these detailed guidance but most don't. بعضی از جاها همونطور که گفتن خیلی گنگ و کلی هست و بعضی از جاها خیلی با دقت و در واقع قوانین خیلی دقیق تری تعریف شده. Then we have areas of protection and areas of opportunity. و بعد نواحی رو داریم که بایستی حفاظت بشن و نقاط و جاهایی رو داریم که این امکان هستش که فرصتی هست برای ساخت و ساز. So the areas of protection might include conservation areas. So these are heritage areas which are protected through a statutory designation. نقاطی مثل جاهای مثل ساختمان‌هایی که میراث هستن، اونها نقاطی هستن که محافظت شده هستن و هیچ نوع ساخت و ساز و دخل تصرفی توشون نمیتونه اتفاق بیفته. And some parts of London, like the city of Westminster, are covered almost entirely by conservation areas. و یک مناطق مثل وستمینستر کلاً تقریباً همش پوشیده شده با ساختمان‌هایی که بایستی محافظت بشن و جزء میراث هستن. And this gives the borough, the city of Westminster in this case, a much stronger powers in terms of what they can require from developers. و این قدرت رو به اون کسانی که اون ناحیه رو مدیریت میکنن میده که در واقع خیلی تعریف شده که دقیقاً چه نقاطی رو میتونن روش کار کنن. The Mayor of London also identifies opportunity areas in the London plan. شهردار لندن همینطور نقاطی که فرصت هستند رو مشخص میکنه در نقشه لندن. So you can see these triangles and circles on the plan here, and these are places where intensification is allowed, and typically these are around public transport nodes. و اون نقاطی که تو نقشه میبینید مشخص شده جاهایی هستش که اجازه تراکم بالا داره و اکثرا هم همه اینها با نقاط اصلی حمل و نقل عمومی در واقع تو همون نقاط هستن. Since 2000, as I talked about in the last lecture, there's also been an attempt to densify, to intensify London. از سال 2000 همونطور که گفته شد یک میلی به این که تراکم لندن رو بالا ببرن به وجود اومد. We don't have specific zoning designations like you would in we don't have specific densities designations like you would in a zoning plan, but we have other ways of controlling density. اون شکلی که در یک سیستم زون بندی تعریف میشه که هر نقطه چه تراکمی میتونه داشته باشه همچنان به اون شکل نیست، ولی مدل های دیگری از این که تراکم در کجا میتونه بیشتر باشه وجود داره. One of these is what are called public transport accessibility levels. یکی از اونها میزان در واقع لول دسترسی حمل و نقل عمومی به این نقاط هستش. This maps the whole of the city according to how accessible every single location is to public transport. این نقشه در واقع نشون میده که هر نقطه از شهر چه میزان به سیستم حمل و نقل عمومی نزدیک هستش. And the density you're allowed to build at is controlled by that level of accessibility. و اون تراکمی که شما اجازه دارید بسازید در واقع کنترل میشه با اینکه چقدر شما نزدیک هستید به و دسترسی دارید به حمل و نقل عمومی. So in theory, if you are in a very highly accessible area, you can build very densely, you can build very high. در واقع اگر توی یکی از این نقاطی باشید که خیلی به حمل و نقل عمومی دسترسی زیادی داره اجازه دارید با تراکم بیشتری بسازید. In reality, like almost everything, there's a lot of negotiation around exactly what you can do, and typically developers get to build more densely than the PTALs suggest that they should. و همچنان دوباره جای برای بحث و تغییر دادن هست و گاهی اوقات اونایی که ساخت و ساز میکنن بیشتر از اون چیزی که حتی اجازه هست در نهایت میتونن بسازن. The highest level of control
applies to these protected view corridors that I briefly mentioned in the last talk. یکی دیگه از نکات بحث کوریدورهای ویو و منظر هستن که اونها هم کنترل کننده ساخت و ساز در شهر هستن. And we have a long history in London of protecting views of St. Paul's Cathedral right in the centre of the City of London. و ما یک در واقع سابقه تاریخی داریم به در واقع داشتن یک ویو به کاتدرال سنت پال که در طول تاریخ بوده و این ویو همچنان بایستی که حفظ در بشه. واقع بیشترین سطح کنترل در سطح برنامه‌ریزی شهری برای این حفظ این نماهای شهریه و کلیسای سنت پال که کلیسای اصلی لندن هست سابقه طولانی داره برای اینکه این طرح حفاظتی رو داشته باشه. And there's a presumption against building in a view corridor. و این اینکه ساختن در این ویوهای در این کوریدورهای که این دید و منظر رو دارن یکی از اون چیزاییه که همیشه تلاش میشه که اتفاق نیفته. And not only can't you build high within the corridor, you can't build high in the backdrop either. In other words, behind the view. و نمیتونید تو خود اون کوریدور چیزی بسازید و نه پشت اون چیزی که به خاطرش اون کوریدور حفظ شده. So you can just about see on that map the red lines are view corridors across the city and the yellow cones which you can just about see is the backdrop to the view. در واقع این خطوط قرمزی که میبینید خود اون کوریدورها هستن، کوریدورهای منظر هستند که اجازه ندارید بسازید و این ادامه زرد رنگی که میبینید پشت اون چیزی هستن که به خاطرش اون کوریدور به وجود اومده و تو هیچ کدوم از این دو ناحیه اجازه نیست که ساخته بشه. In addition to that, there are 4 types of view that are protected in London. در واقع 4 تا موضوع هستن که اینها اونهایی هستن که باید ویو بهشون همچنان حفظ بشه. One of those are key views along the River Thames or important pieces of townscape heritage such as in Greenwich. مثلا مواردی که میبینید این 4 مورد یکیش ویوهای رودخانه تیمز هستش و یکی دیگه هم بخش‌های به شهرهای قدیمی درست میگم تاونسکیپ رو چه میگم بخش‌های با ارزش منظر شهری بخش‌های تاریخی منظر شهری مثلا گرینویچ مثلا. We also have a number of panoramas across the city protected and the top one is these long linear view corridors some of which stretch many miles across the city. یکی دیگه یه سری پانوراماهای شهری هستن مثل تصویری که در پایین سمت راست میبینید و یک سری هم ویوهای خطی خیلی طولانی که ممکنه مایل ها در طول شهر ادامه پیدا کنن. Sometimes these policies create some rather strange outcomes. و گاهی اوقات این سیاست ها نتایج شاید عجیبی به وجود بیارن. So this is a building by Richard Rogers in London, the tall one to the left of St. Paul's Cathedral, that is known as the cheese grater. این ساختمان بلندی که می‌بینید کنار سنت پال از کارهای معمار معروف ریچارد راجرز هست که تو لندن به نام رنده پنیر معروفه چون شبیه رنده شده. And its rather strange shape is derived from the fact that it sits within a view corridor. و علت این فرمش این هستش که در داخل یکی از اون ویو کوریدورها قرار گرفته. So instead of that, which you might expect to see, the final design was like that, to step it back away from St. Paul's Cathedral and out of the view corridor. پس علیرغم اینکه ممکنه ما هممون اول یک ساختمان مستطیل شکل به این شکل تصور بکنیم ولی عقب رفته به خاطر اینکه ویوی به کلیسا رو حفظ کنه. Is it better or is it not? Well, that's a judgment that each of us might have a different answer on. اینکه حالا بهتر شده یا بدتر شده یک موضوعیه که هر کدوم ما ممکنه یک نظری داشته باشیم. So the result of all this is that we sort of have zoning but by other means. پس نتیجه اینه که ما شاید به نوعی
یک سیستم زونبندی داریم ولی بسیار متفاوت با اون چیزی که حالا در به روش‌های دیگه. And each of those designations are open to interpretation and discussion. و هر کدوم این موارد هم همچنان قابل بحث و قابل چونه زدن هستند. So they're all interpreted through a discretionary political planning or management process. پس همشون در واقع میتونن تفسیر شن بر اساس سیاست‌ها و تفاسیر مدیریتی مختلف. And that process can be very complicated. و اون پروسه میتونه خیلی پیچیده باشه. There's different levels of regulation and planning control, which means that depending on the type of development, you go through a different route, a different system. و همونطور که میبینید لایه‌های مختلف و سیستم‌های مختلف و ارگان‌های مختلف همشون تأثیر دارن تو اینکه این ساخت و سازها به چه صورت انجام شه. Some projects, for example, very large projects would go to the mayor of London to decide, and some, most are decided by the local borough. پروژه هایی که در مقیاس خیلی بزرگتر قرار دارن شاید مستقیما به شهردار لندن مربوط بشن برای تصمیم گیری، ولی پروژه های کوچیکتر رو هر ناحیه برای خودش تصمیم گیری میکنه. But all projects, whether public or private, go through the same system. ولی پروژه ها چه در بخش عمومی چه در بخش خصوصی همشون از همین سیستم در واقع باید عبور کنه تا به نتیجه برسه. And there are a few organizations whose role specifically is to inject some design expertise into that system. و ارگان هایی هستن که خیلی در واقع کارشون این هستش که به طور تخصصی طراحی رو اعمال کنن و به اون ساخت و سازهایی که قرار هست انجام شه. One of the strange outcomes of this discretionary system is that because every development process is a negotiation, local authorities, the local boroughs, can negotiate with developers for all sorts of nice things, to get the developers to pay for all sorts of nice things. و خب حالا این روش نتیجه عجیبش اینه که اینکه همه چیز قابل مذاکره هست باعث میشه که اون کسانی که میخوان سرمایه گذاری کنن بتونن لازم باشه پول بدن بابت چیزهای مختلف. ناحیه‌های شهری میتونن که با سرمایه گذارا مذاکره کنن و به توافقی برسن و اون کیفیت اون چیزی که میخوان از اونها مطالبه کنن. This is just a list of things that were negotiated for one development project in London. این لیست مواردی هست که برای مثلا این تصویری که میبینید مذاکره شده در یه پروژه در لندن. And the list might include things like affordable housing or new public squares or community facilities. و خب این موارد میتونه یه چیزایی مثل خانه‌های برای افراد کم درآمد یا میدان‌های شهری برای مردم یا در واقع امکانات شهری و عمومی باشه. And some of the projects that I showed you in the previous lecture were negotiated effectively through this system. و بعضی از تصاویری که من تو پرزنتیشن قبلی نشون دادم در واقع نتیجه این مذاکرات بودن برای یک سری ساخت و سازها. So the London system, the UK system has some strengths and it has some weaknesses. و خب این سیستمی که در لندن داره اتفاق میفته نقاط قوت و نقاط ضعفی داره. It requires incredibly skilled planners to negotiate every development on a case-by-case basis. یکی از مواردی که نیاز داره اینه که کسانی که مدیریت شهری میکنن باید بسیار حرفه‌ای و متخصص باشن که بتونن هر مورد رو به طور دقیق مورد مذاکره قرار بدن. And design is an important part of that negotiation. و بحث طراحی یک بخش خیلی مهم از اون مذاکره هست. Over time, as this quote suggests, the system of zoning in, say, New York and the system of planning in London have actually become more similar.
و جالبه که در طول زمان می‌بینیم که سیستم زونینگ در نیویورک و لندن بیشتر به هم شبیه شده. So London began with an entirely discretionary system, and over time there have been these different types of designations that have been added which restrict the opportunities for developers to build as they would wish to. اول سیستمی که در لندن صحبت شد خب با یه سیستم کاملا باز قابل مذاکره شروع شد، ولی کم کم مواردی اومد که تا یه حدی نکاتی رو محدود کرد و باعث شد که کسانی که میخوان ساخت و ساز کنن هر کاری که دوست دارن نتونن بکنن و مجبورشن با یک سری قوانین خودشون رو محدود کنن. Similarly, New York started with a pure zoning system where you had an absolute right to build. But over time, that has been watered down and changed so that now there are different designations and more negotiation for important developments across the city. و نیویورک هم با یک سیستم بسیار سفت و سخت چارچوبدار شروع شد، ولی بعد کم کم شروع کرد و تا یه حدی منعطف شد که باعث شد که این دو تا یکم هم بیشتر شبیه شه. Tokyo is the system where there has been very little change and you still get an absolutely pure system of zoning. توکیو ولی هم تقریباً همچنان اون سیستم چارچوبدار و سفت و سخت خودش رو حفظ کرده. And you get some quite strange pieces of development as a result of that. و باعث میشه که در نقاطی ساختمان‌های خیلی عجیبی رو ببینیم. But it's a fascinating city and a place well worth going to if you ever get the opportunity. ولی شهر بسیار زیبا و جالبیه و حتما خوبه که همتون بریم ببینید. But each of these cities continues to be shaped very powerfully by the system of governance and by the differences between those systems. ولی همچنان این سه شهر در حال شکل گرفتن هستن به طور خیلی قوی با سیستمی که داره بر اونها مدیریت میکنه، حکمرانی میکنه. And a lot of that comes down to this balance between certainty and flexibility and exactly how you make that balance. و یه بخش زیادی شامل این میشه که چگونه بین سفت و سخت بودن و اون چارچوب دار بودن و نامطمئنی و گنگ بودن یک توازنی برقرار کنیم و نتیجه این توازن است که شهر داره میسازه. Thank you. Thank you. I think the plan, like before, is to go straight on and Yes. do the next lecture. Yes. 2 minutes. He's just got to go to the toilet. So let me set. We'll have 2-minute break and then we'll continue.